السلام علیکم. صبح شما بخیر. امیدوارم که انشاءالله امروز شما از دیگر روزا کده بهتر خوبتر پربرکتتر تیر شنه انشاءالله. ما قد شما وعده کده بودم که امروز دیومنا قسط اغوا یا اختطاف خدا بریشم بیان منم یا امروزی که مر اختطاف کد امدون جی شروع منم. دوستا گذشته را چرا موبایل سیل کنی؟ گذشته خود خورا گذشته دیگرو را مورا موقع میده که مو از تجربه دیگه استفاده کنی. توانای خورا قد وقت خو بچت کنی. لازرگی یک مسئله مگه آدمای عقلمند از تجربه دیگرو یاد میگیره، از سرگذشت دیگرو یاد میگیره، از اندوخته های دیگرو یاد میگیره. آدمای جاهل، آدمای بیعقل خود لابراتوار جوړ نه، یعنی سری خود تجربه نه، بار بار تجربه نه. صبر یعنی چطور میشه؟ صبر اونو چطور میشه؟ هر کار را کوشش منه کی خودونش انجام بده و د زو هم وقت ضایع میشه، هم توانایی ضایع میشه. دیگه تاریخ یک علت شی یعنی میه. دویم شی میه کی دانشمندا مگه هر کس کی دی روز نداره او امروز هم نداره. یعنی مو دی روز نداشته قوما تو وقت امروز نداره. مو بزیلتای زیر دلا بلای قصه ها شما قصه که منم شما مفهمین و چون کی اور هر کس کی دیروز نداره و دیروز نداره و امروز نداره. هر کس کی امروز نداره و صبح نداره و فردا نداره. متاسفانه مو امروز هم نداره. جوانای مو تعلیم جدید حاصل کرده، دانشمند داری شکر بچا ذهن چی واز شده، آگاه شده. اینا تازه کوشش منه که مو امروز داشته باشی، امروز داره، امروز داره و کوشش منه که مو امروز داشته باشی. کسی که امروز داره او حتما صبح داره. ما همیشه اقوال کلانار بریشم گفتم هر قوم کی درباره صبح خو، درباره آینده خو، درباره سرنوشت خو تصمیم میگیره او یگو جای میرسه و اسپشی کوشش منه، اسپشی جد و جهد منه او ده یگو جای میرسه. کسی که درباره صبح خو، درباره سرنوشت خو فکر نمونه، تصمیم نمیگیره، سرنوشت از او را بس دیگه دربارهش تصمیم میگیره. مو تر که موت حوالی درباره سرنوشت از مو دیگرو تصمیم گرفته. دیگرو اینالی باز گبی ڈاکٹر علی شریعتی را تکرار منم. ڈاکٹر علی شریعتی مگا هر قوم، هر جامعه، هر سوسایٹی امو تر کی باید درباره دیگر روز خود، درباره سرنوشت خود، درباره آینده خود فکر کنه. یعنی امو تر کی باید فکر کنه. اگر نمونه بس دیگرو درباره زو امو تر فکر بنا که دیگرو می خواهد از مو توالی یعنی می رقم شده. مو یک طبقه بسیار خاص از مو در تاریخ یقینی 40 سال کم تاریخ نہیں ہے برات. از افتادواش حساب کن 22 سال اومشه، 26 سال ایمشه، 48 سال. 48 سال مورد یک روان دی غلامی برده، مورد یک راه بردگی برده، مورد راه فرمان برداری برده. یعنی مو ازی باید جان خلاص کن. ما د هوټل بودم قدسما د اول نه قسط نقل کدم مسافر خانه داشتم. شاو مسافرات زیاد مات نا وقت مات تا دیر صبح تقریبا شتا بودم. صبح رفتم کالا مالا خانه بدلی کدم امادم. البته خانه کی رفتم
ای گبم زیاد منم ای گبم تاریخیه ابی ما گفت بچه ما شاو بسیار خوای خراب اشکلم تو امی پیستل امی تفنگچه ما تازه یک دانه خریدم امیر کی خریده امیر چرا قد خو نمیگردنی که د خانه اشته ما 24 ساله بودم خو ما 24 ساله شده ما د عمر هر کس یک ما نه هر کس زور شي زور خر درش نمیرسه نانم کلو مخره توانه هم کلو دره شوقا هم کلو دره جستجو هم کلو دره تلاش هم کلو دره و ما چون که از ریزگگی امختش دادم د کار کدو د زامت کشیدو سه دنا مسافرخانه را قد شریک خطی میچلاندم کراته هم بازی مقدم کراټه باډی بلډینګ هم مقدم تنسازی یا وقتی که تو هم باډی بلډینګ کنی هم کراټه بازی کنی هم یک عمر جوانی بشه لازمی که با تا حد جهالت را آدم مغرور مشه تا حد جهالت را تکرار منم آدم مغرور مشه هر جوان علمی رقمه زور کس درش نمیرسه مرکی آبیه ما گفت مادر ما گفت بچه هم پیستل هم تو پنکچر بلدی چیز خریده که خد خونه مبری امیره قد خوبو بر که در تو کار ما امشاو بسیار گډوډ خوا دیدم ما از جهالت همی گبی مادر ما در نظر ما نماد همی گبی آبیه ما ایت نظر ما نماد گفتم ما وابای انشاءالله د 4 نفر خودتن نمیدم خدا پیشله کس قد شمله خلقه دا بودم که پولوس مولوس تمام قنجقه هم بود مستنده قدر داشتم دامن اوتلا خو یگو قسم زور شدر من نمیرسید یگو کس بود که بله یگو قاچاقبر بله مسافرایم کم بدماشی کدد لالگون چل گفتم لالگون چی ورا سرزنش کرد دوستای خوبه تبالی هم یک دنیش هست خدا نگاه کنه هم دین جی کالا مالا خو بدلی کدم سر سنبال خو برابر کدم مسافر خانه رفتم تلزی روড گفتم که یک کلان غنو خانه بسیار لوکس ما کرایه کردم همین چی که رسیدم یک دنه موټروان یک دنه ډرایور داشتم د نام لطیفی مقوری آدم خائن خما دوستا آدم خائن د هر جای خیانت منه یک آدم کی تور یک دفعه دھوکا داد یک دفعه بازی داد یک دفعه د حق تو خیانت کرد دیگر تمام زندگی بلیش اعتبار نکو ایره دمی جی اس خاطر زیمم کی اصول زندگیه امی طبقه مولای ولایت فقیق خدازه خیانت کرده اینمی تمام زندگی خائنه تا کی امنا استا امنا خیانت من چر کینا وابستگی شقت خارجه اینا وابستگی شقت خارجه بار قد شما گفتم که دکتر علی شریعتی مگه هیچ کس دیونا نیه که خر را علف بیدیا خر نه یگو ڈیکوریشن پیسه نه اولی را خوشنمای منه نه گلی را نه محله را خوشنمای نه که آدم خر را علف بیده دن دروازه بسته کنه که در اولیش خوشنمایش نه یا گلیش یا محلش خوشنمایش نه خر صرف بلده سواریه هر کس که خر سنبال نه یا بلیزو مال بار منه یا بلیزو خود چی سوار میشه د زندگی آدم خائن خدمتگار جور نمیشه از دریا شما قوما دریا مگن که د عربی بحر مگه یک روز گفتم د انگلیش سی مگه یک دوست گفت اوشین مگه خو خیر اردوشی مگم مور سمندر مگه د پاکستان د زبون اردو سمندر مگه امی سمندر را که از هر جای او چی مزه کنی او چی شوره د یک کرد او باید تو بفهمی که اینمی سمندر او چی شوره هر جای سمندر یک قصد نیست گرد گوشه دنیا سمندر او گرفته تو هر جای زور خوب مزه ننی که صبر کی جای شی چطوره سمندر او شی شوره خائنه این دلا بلای قصه ما نقل نم تمام ثبوت است دمی روزا کی ما نقل کدم دوستا د بلی فیسبوک د بیا ګلوک دوستا امو خضر د کی ملایو د غنو خضر ای کدت کی ازرګونی کویټره تنظیم نسل نو هزاره مغول را نیلن کی د افغانستان بای سر ازنا از زدور و در مال ازنا از خوردور و سر ازنار در و برسنین مال چی سمو چرکین
و اینا کینجی قصة سلام ایرا اینا اگر موفق شد امو زمینه که زمان عبدالرحمن شما از ازده گرفتین امور اینا از شما واپس میگیره. اینی خیانت را اینا کدن 48 سال میشه که دمزی خیانت اینا کلان شده، اینا ذهنیت اینا دمزی خیانت کتش ده. اگر درا دیا دومات ما ایرم نقل منم کی خدا بیامرزا وقتی که آقای خویی فوت کرد دستپشی جانشین چی آقای فیاض بود. خدا خبر یک 4 دنا حضرت کجا ویزه رقم پیدا کرد. اگر دیا دومات اینا رو ما قد شما نقل منم اینا لی ایرا نقل منم موتل که رفتم امی ڈرائیور ما امی موٹروان ما لطیف بود از مقر ای چرسی بود یک گبر باز تکرار منم آدم نشئی بلیش اعتبار نمشا آدم کی دا اعتیاد آدم کی معتاد آدم کی نشئی ای آدم بلیش اعتبار نمشا دا ہر جیشو نہیں سودا مشا یعنی می آدم قدزی مخالفہ از ما اینا ایرا قدزی راز جور کده بود ای هر لحظه اول از مرا دزنا میداد ای هر لحظه اول مرا برای ازنا مرسن از اونا پیسه میگرفت امو خاطور کی گفتم دجان ومدد دمو قصه امی لطیف هم شامل بود واپسان خبرتم لطیف قدزنا دو معامله بالکل 100% خبر بود ای که مادم آتے عدی برار اخلاقی شیخ عبدالحسین اخلاقی ای اماده آتے عدی مخنویش لاسم یک سرخی مرتکا اماده میجی بسیار خود خبر خطا نشان داد مو اکشن خانه کوج از افغانستان هم دی د دشت منطقه غنو موټر مو خراب شده اونجی کس نیه که موټر جور کنه مو یک بلوک زوستو خسی اصر و مجی بند منده ای چیزاره لطیف اینار نشان داد لطیف ایناره یاد داده بود لطیف خبر بود ما قد بچه استا بستکار خدا رحمت کنه محمد علی قدزی اردوی مو شراکت یک دنه منیبوسی 13 سیټه یک دنه منیبوسی دیاد منم 17 سیټه بود شاید از جاغوری خریده دی بسیار خوب کندیشن داشت بسیار نو جدید چی بود خلاصه 0 میتر نبود استعمال شده بود ارزی میر خریده دی رای کویتا خوزدار کراچی تازه واس شدد و ما اینی را تازه واس شدد ما ایک رافتا گزونجی موٹر خریده مو خواهی کار یاد نداشتی دیگه مو گفتی اینی موٹر میری اینی رای کراچی نو واس شده زی پیش از رای سکر مراد بسیار دور دراز را بود امین جی کی موری ایرا تا آخر تا کراچی رمین بلوچستان مورا مو گفتی کی امی موٹر خورا در رای در لین کراچی امی لین تازه شروع شد امی لین موٹر بچلانی ما رفتم قد اجی یوسف شاوانی که کلانی ترانسپورترا بود د اډې سریاو قدزو گپ زدم او مرا گفت کی اډې سټلایټ ټاون رو اډې سریاو مو کې دیگه نه قدزو گپ زدم او بسیار خوش شد گفت یار ما خوش دارم که حضرت لین ترانسپورت بایا ما شما د یک موټر نمشه یک موټر از اینجا رایی منین باز انتظار نین کیو بس سواری پیداش نبدلن واپس باین ما شمور پرچی میدم د کراچی بورین د شوروم د اعتبار ازما یک دنه منی بس دیگه هم یک دنه کوستر دیگه هم یک دنه کوستر دیگه هم د قرض د قسط بخرین زموار شما ما بشم پرچی کی بیدم شمور کوستر میده شما یک دنه کوستر د قرض از اونجا بگیرین د قسط بس یک هر روز یک موټر شما از اونجا بایا یک موټر شما از اینجا بور این القومه سیل که اگر ما امو روز اردی مخط خدا بیامرزا ممدلی بچه استا بستکار دمی کار شامل مشودی دمزی کار پای خورم میشتی امروز مو هم یک 50-60 تنه شاید بسای کٹه داشتی امروز هم شاید مو یک بلوک یک دنه کلان ترانسپورتر مو بجی دی را یعنی یک نقصان خودتو کو از کارای خراب یکی نی اینا ما دا مر گفت کی خوب کی مو موٹرم دا را خراب شده خاتونو بچکچا تمام دا دشت خدا منده ایرر لطیف مکری نر سمجھاو که کینی گبار بگی یہ آدم جذباتی میشه فوری رہی میشه
ما قد زیادم رئیس شدم لطیف کس از هوشیاری خود پس انداخت گفت ما کار دارم امروز سواری دارم تر که او موتر یک موتر پترولی داشتیم سری خو او در پیش از او بود پیش ڈرائیورش لطیف بود یک دره دست داشتم از ترکمو بود سی جواد نام داشت یک سوزوکی جاپانی داشتم خود من یک دنه سرخ ٹیوٹا پیک اپ ڈیزلی هم داشتم که اور خود من چلانم چون که او نو بود اور د دې ډرایور نمیدادم اور 0 میټر خریدادم اور د دې ډرایور نمیدادم که ډرایور خراب منه دیگه امی موتری ٹیوٹای سرخ را قدیمی سوزوکی جاپانی کی سی جواد میں چلان امیر گرفتا بورس دی دمی خیال که موری دیگه مسافرا خاتونو بچکشا د منطقه غنو د دشت مندا خود امی بیچارگو عذاب نشنا همدین جی بورسیم رافتیم از کچلاق مشلاق تیر شدیم یگو دنا چشمه آمد امین جی د دل ما گشت کی ازی پیش نرم که امی قوما خودون چی بورا د سری و رقم از این جی گو موتر کرایک نا تا از این جی بای بز مو از این جی د موتر مو د ای زمان انمی کدام زمانه قوما انمی امو زمانه کی مزدا ټرک تازه مزدا ټرک هم دا بود دیگه انمی جی ما چونکه شاو تاسوب را قد مسافرای خوب بودم خواو نکددم امین جی دراز کشیدم د دشت خدا جواد گفتم تو قدم جناب باش دیگه ما یک لحظه دراز نکشید و اینا پلان جور کده بود اینا ما کی دراز کشیدم خواو رفتم چون شاو تاسوب را خواو نکده بودم اینا از اینجی مفنگچا هر چیز کی داشت آدمای خوری هر رقم کی کوئی کدو زمان موبایل نبود ما خبر ندارم البته امی قصد خبر دارم که پیش از اینا وایرلیس اسرائیلی بود که او بسیار ایڈوانس بود او صرف د جوړې شي ور ټریس میتنیس دیگه کسور ټریس نه میتنیس دیگه وایرلیس اور پیدا نه میتنیس یک دفعه گرد ما گډب شد آواز تو چرمر دوز دیم در جنگ وری آواز بعد ما بیدار شدم که تا ما بیدار شدم شیخ گای نا چند نفری ټوپ کت که ماره بیگره ما هم جلدی باشدم شمور گفتم که کراټه یاد داشتم و دقه دی قای زنا یک دنی زنا یک لغت زدم اینا انتر داسمو باش لتا پری دمو آدم تا افغانستان بیهوش بود تمام روز د شروع کم د مینا مر دوم زد مگو امو اول روز مگو دو بد دوام زد مگو تزبارزی یک آدم موینالی دوش نمایا یک آدم دیگه مزایستی ایر والله که بیلی ایر مو پوٹی من کوینا قدزنا کشگیرک کدوم اینا کستا چند نفر زیاد نفر آبود اینا کستا کمر کشم کد کی یک دنه ٹیوٹای نیلی دشت کمر میں ازو ټیوټا بند د پلیش پرده مردان نختت پس پشت ما قدر کی زور زدم پای خودم نے د پس پشت ټیوټا سخت کدم پس کی د کدم یا تا پرید دوباره کی بال چدم یگو دنه ډپ پسته گنتی د پس سرمل خورد ای دسته گنتی کی د پس سرم خورد ما تا پریدم اینا مر بال کد بورت منی موټر انداخت امی قص فامیدم کی د بوکسه ما یک دنه پیچکاری یک دنه سیزو اینا زد ازو بعد دیگه ما بیهوش شدم یعنی می قصه را تا نمزین چی بونم ازی بعد قصه کلویا گبای تاریخی کلویا گبای عبرت کلویا گبای روشنگری کلویا دیگه ور انشاءالله تا آخر باز بخششم نکنم و کوشش منم که حقایق را بگم حال خود وقت تیر شده باید بگم دیگه خداوند عالم تمام شما را سلامت بیلا روز شما بخیر باز هم جمله لطف علی خونگی را مگم که یا هو